سلام، یک نوار قلب دیگر به همراه نکته‌های مهم بالینی و کاربردی آن را با هم مرور می‌کنیم. خانم 79 ساله‌ای حدود یک ماه پیش در بیمارستان به دلیل ریتم فیبریلاسیون دهلیزی مزمن و تشدید تنگی نفس تحت درمان دارویی با دیورتیک‌ها و دیگوکسین قرار می‌گیرد. علیرغم مصرف داروهای مذکور مجدد به دلیل تشدید تنگی نفس به همراه تهوع، بی‌اشتهایی و احساس خستگی مفرط به اورژانس مراجعه می‌نماید. نوار قلبی را که ملاحظه می‌کنید در زمان مراجعه به اورژانس گرفته شده است. من چند لحظه سکوت می‌کنم تا شما ارزیابی اولیه خود از این نوار قلب را انجام دهید. همانطور که شما هم متوجه شدید، ریتم بیمار فیبریلاسیون دهلیزی با پاسخ بطنی نسبتاً کند می باشد. امواج فیبریلاسیون دهلیزی تنها در لید ویوان قابل ملاحظه هستند و در سایر لیدها این امواج بسیار آمپلیتود پایینی دارند که نشانگر فیبروز قابل توجه دهلیزها و ازمان بیماری است. البته علل متابولیک و الکترولیتی هم می توانند سبب بروز این حالت در نوار قلب شوند که در ادامه به آن خواهم پرداخت. کمپلکس های بطنی بیمار نرو ولی در لیدهای اندامی لو آمپلیتود یعنی کمتر از 5 میلیمتر می باشند و در لیدهای پرکوردیال نیز پور آر پروگرشن در لیدهای V1 تا V3 دیده می شود. امواج تی ریپولریزاسیون به خصوص در لیدهای 1, 2 و لیدهای پرکوردیال V3 تا V6 منفی و حالت اسکوپت دارند. این نشانه ای از اثر دیگوکسین می باشد. البته در سایر لیدها امواج تی حالت فلت و لو آمپلیتود دارند. تا اینجای کار با توجه به علائم بالینی یعنی تهوع، بی اشتهایی و خستگی در کنار پاسخ بطنی نسبتاً کند، علیرغم تنگی نفس احتمال مسمومیت با دیگوکسین مطرح می شود. با دقت در نوار قلب می‌بینید که برخلاف انتظار در بیماران با مسمومیت دیگوکسین که غالباً میزان QTC کوتاه می‌شود، در بیمار ما موج یو بزرگی به خصوص در لیدهای پرکوردیال V3 تا V5 یعنی لیدهای مید پرکوردیال دیده می شود. باید در نظر داشت که از اثرات دیگوکسین در نوار قلب به موج یو پرومیننت نیز اشاره شده است ولی QT افزایش نشان نمی‌دهد. اما در بیمار ما میزان QT نیز افزایش یافته است و همین امر احتمال اختلال الکترولیتی همراه یعنی هایپوکالمی را افزایش می‌دهد. بدیهی است که به دنبال هایپوکالمی خطرات ناشی از مسمومیت با دیگوکسین نیز افزایش می‌یابد. در حقیقت در این نوار قلب نباید تشخیص و دیدن علائم منطبق با اثر دیگوکسین و احتمال مسمومیت با آن ذهن پزشک را از دیگر عامل مهم و خطرناک یعنی هایپوکالمی منحرف کند. با هم اکوکاردیوگرافی بیمار را ببینیم. همانطور که از نوار قلب هم میتوان حدس زد، دهلیزهای راست و چپ قلب بزرگ هستند و از طرفی بطن چپ اندازه نرمال و عملکرد سیستولیک مناسبی دارد. وجود کمپلکس های قلبی لو آمپلیتود در کنار یافته های اکوکاردیوگرافی احتمال آمیلویدوز را در این بیمار مطرح می کند و همانطور که می دانید در بیماران آمیلویدوزی حتی در سطوح تراپیوتیک دیگوکسین خطر مسمومیت دارویی بالاتر است. بیایید با هم آزمایشات بیمار را مرور کنیم. علاوه بر نارسایی متوسط کلیه در خانم با وزن متوسط، شاهد هایپوناترمی و هایپوکالمی همزمان هستید و شاید علت آن در بیماران دریافت دیورتیک است. اگر چنانچه منیزیم را هم در این بیمار چک کنید، احتمالاً هایپومنیزمی نیز مشاهده می شود. در VBG صورت گرفته آلکالوز متابولیک که با تجمع PCO2 جبران شده است قابل مشاهده است. شایدترین علت وقوع آلکالوز متابولیک در این بیمار کاهش حجم مایعات بدن به دلیل مصرف دیورتیک‌ها و عدم جایگزینی به دلیل تهوع، استفراغ و بی‌اشتهایی می باشد. اما مهمترین آزمایش در این بیمار سطح دیگوکسین
خون است. برای اندازه‌گیری دقیق این دارو باید 6 تا 8 ساعت پس از مصرف دیگوکسین نسبت به اندازه‌گیری آن اقدام کرد، زیرا نتیجه آزمایشگاهی در فاصله کوتاه پس از مصرف آن میتواند به صورت کاذب بالا باشد. نکته مهمی که باید به خاطر داشت عدم تطابق کامل تظاهرات بالینی با سطح خونی داروست. در بیمار ما با اینکه بر اساس یافته‌های آزمایشگاهی سطح پلاسمایی دارو از حد اکثر سطح مجاز کمتر می باشد، ولی به دلیل وجود علائم بالینی نظیر تهوع، استفراغ، بی اشتهایی و برادیاریتمی، بیمار دارای علائم مسمومیت با دیگوکسین بوده و لازم است نسبت به قطع دارو اقدام نمود. ابتدا مراحل عملکرد پمپ‌های یونی برای انقباض یک سلول میوکارد را به صورت خیلی خلاصه مرور کنیم. یون‌های کلسیم و سدیم در سطح خارج سلولی نسبت به یون پتاسیم بیشتر هستند. برای روند انقباضی ارگانی به اسم سارکوپلاسمیک اندوپلاسمیک ریتیکولوم وجود دارد که به هنگام فعال شدن میوفیلامان‌های آکتین و میوزین با رهاسازی کلسیم به روند انقباضی کمک می‌کند. برای این امر ما 3 کانال یونی مهم را باید بشناسیم. کانال کلسیومی L تایپ، کانال سدیم کلسیم اکسچنجر و کانال سدیم پتاسیم ATP است. با رسیدن ایمپالس به سلول به دلیل گرادیان کلسیم وارد سلول می شود و سبب می شود تا از سارکوپلاسمیک اندوپلاسمیک رتیکولوم کلسیم آزاد و به روند انقباضی کمک کند. به هنگام دیاستول باید کلسیم اضافی وارد شده برداشت شود. این کار از طریق کانال کلسیم سدیم اکسچنجر صورت میگیرد. این کار سبب می شود تا کلسیم اضافی وارد شده برخلاف گرادیان از سلول خارج و مقداری سدیم وارد سلول شود. این سدیم ورودی سپس از طریق کانال پمپی سدیم پتاسیم ATPase خارج می شود و در قبال آن پتاسیم وارد سلول می گردد. 3 تا سدیم خارج و 2 تا پتاسیم داخل می شود. استفاده از دیگوکسین کمک می کند تا این پمپ مهم مهار شود. دیگوکسین به قسمت پتاسیمی این پمپ اتصال یافته و سبب مهار آن می شود. با مهار این پمپ سطح سدیم داخل سلولی افزایش می یابد و همین امر سبب می شود تا عملکرد پمپ کلسیم ناتریوم اکسچنجر تحت تأثیر قرار گرفته
و مهار گردد و حتی گاهی سبب شود تا سدیم اضافی خارج و به جای آن کلسیم وارد سلول شود. در هر صورت کلسیم وارد شده به راحتی خارج نشده و با تجمع در داخل سلول و همچنین رتیکولوم سارکوپلاسمیک سبب می شود تا در انقباضات بعدی کلسیم بیشتری در دسترس میوفیلامین ها قرار گیرد و در بیمارانی که دارای نارسایی سیستولیک قلب هستند به بهبود عملکرد آن کمک کند. یک بار دیگر مراحل فیزیولوژیک را سریع مرور کنیم. دیگوکسین پمپ سدیم پتاسیم ATPase در غشای سلول را مهار می کند، یعنی دیگر 3 تا سدیم از سلول خارج نمی شود تا به جای آن 2 تا پتاسیم وارد سلول شود. با افزایش سدیم داخل سلولی پمپ تبادل سدیم کلسیم یا عمل نمی کند و مهار می شود و یا به صورت معکوس عمل کرده و با خارج کردن سدیم از سلول و ورود کلسیم به داخل آن امکان افزایش قدرت انقباضی را فراهم می کند و به همین دلیل بیماران با نارسایی سیستولیک قلب برایشان دیگوکسین تجویز می شود. از دیگر اثرات دیگوکسین تشدید عملکرد سیستم پاراسمپاتیک یا واگ می باشد. به همین دلیل هدایت در گره دهلیزی ایوی نود کاهش می‌یابد و شما با تجویز این دارو پاسخ ریت بطنی در بیماران مبتلا به فیبریلاسیون دهلیزی را کاهش می‌دهید. بدیهی است که در صورت بروز مسمومیت علاوه بر تشدید تظاهرات برادی آریتمی نظیر سیکس ساینوس سیندروم و یا بلوک قلبی به دلیل تشدید تجمع کلسیم در سلول خطر بروز تاکی آریتمی های بطنی مانند بای دایرکشنال ویتی و یا جانکشنال تاکی آریتمی با مکانیسم افتر دپولریزاسیون وجود دارد. یعنی هرگاه تظاهرات برادی آریتمی با تاکی آریتمی همزمان مشاهده شوند، مسمومیت با دیگوکسین در بالای تشخیص‌های افتراقی قرار می‌گیرد. نکته مهمی که در این بیمار وجود دارد تشدید علائم مسمومیت در حضور سطح متوسط خونی دیگوکسین است و علت آن هیپوکالمی میباشد. دیگوکسین و پتاسیم با هم برای اتصال به پمپ سدیم پتاسیم ATPase در غشای سلول رقابت می کنند و چون سطح پتاسیم پایین است دیگوکسین با اتصال بیشتر به این پمپ سبب تشدید اثر و بروز تظاهرات مسمومیت می شود. نوار قلب بیمار نشانه های از هیپوکالمی را در خود دارد، اما باید به یاد داشت که این نشانه ها می تواند در مصرف دیگوکسین هم دیده شود، غیر از افزایش کیوتی اینتروال که به دلیل هیپوکالمی است. بنابراین در این بیمار اولویت درمان هیپوکالمی و اصلاح اختلال آب و الکترولیت می باشد. به دلیل نبودن آریتمی های خطرناک بطنی فعلا نیازی به درمان آنتی آریتمیک نیست، هرچند بیمار باید به دقت مانیتور شود. باید در نظر داشت علیرغم اینکه سدیم نقش کلیدی در دپولریزاسیون سلول قلبی دارد، اثرات هایپوناترمی بر نوار قلب در مقادیر خیلی پایین ممکن است مشاهده شود و بیشتر به دلیل تظاهرات ثانویه ناشی از اثرات مغزی این اختلال مانند ورم مغز می باشد، هرچند در مطالعات به اختلالاتی مانند ساینوس ارست و یا افزایش کیوتی اینتروال اشاره شده است. تغییرات نواری در این بیمار تنها وابسته به موارد گفته شده نیست. کمبود همزمان سایر یونها نظیر منیزیم و یا کلور و یا اختلالات اسید و باز نیز می توانند در تغییرات نوار قلب و سیر بیماری اثرگذار باشند. علت زمینه مجموعی از اختلالات نظیر احتمال آمیلویدوز باید پیگیری شود.
خواهش میکنم قبل از به پایان رسیدن این ویدیو به نکات مهم درباره علل بروز هایپوکالمی و هایپوناترمی همزمان توجه کنید. شایع ترین علت مصرف دیوریتیک ها می باشد، هرچند باید به سایر علل احتمالی به خصوص مشکلات غددی و گوارشی و کلیوی توجه نمود. از آنجایی که دیگوکسین برای عملکرد به تغییرات سطوح الکترولیتی بسیار حساس است، توصیه می شود حتی الامکان جز در شرایط استثنایی و ضروری از تجویز آن اجتناب نمود و چنانچه دیگوکسین استفاده شود حتما باید به اختلالات الکترولیتی به خصوص پتاسیم نگاه و توجه ویژه‌ای شود. در بیمار ما بهتر بود به جای دیگوکسین از بتا بلاکرها برای کنترل ریت فیبریلاسیون دهلیزی استفاده گردد. از اینکه تا پایان این ویدیو همراه من بودید از شما سپاسگزارم. تا دیداری دوباره، شاد و سلامت در کنار عزیزانتان باشید.